طفل نصرانی در بطن زن مسلمان. آره، این همان حقیقتی هست که از چندین سال بدین سو هر ساله 14 فوریه یا فوریه سال عیسوی آن را برملا می سازد. چی پدران مسلمانه به که با آبستن این طفل در بطن دخترانشان بالای اسلام انتقاد می کنند که اسلام چنین است و چنان است، والنتاین روز عاشقان است و صدها چرندیات دیگر. و چی برادران با غیرته که با خواهران دیگران به نام روز والنتاین ارتباط نامشروع و حرام را برقرار می کنند، ولی در صورتی که خواهران خودشان چنین ارتباط داشته باشند غیرت می کنند. به جای بسا تأسف است در حالی که جوانان مسیحی هم از مرد و زن از کرانه های استرالیا گرفته تا به شمال آلاسکا همه مسلمان می شوند و سنت های اسلامی را بر سنت های مسیحی ترجیح می دهند. ولی جوانان مسلمان ما در تمام شهرهای ممالک اسلامی از افغانستان گرفته تا به تهران، جده و بغداد همه مفتون سنت های گناه آمیز غربی می شوند. جالب اینجاست که افغانها و ایرانیها تمام امور روزمرهشان را طبق تقویم افغانی و ایرانی خویش برنامه‌ریزی می‌کنند، ولی به مجرد که یک هفته به والنتاین می‌ماند در حوالی 7 ماه فوریه یا فوریه مرد و زن هیاهو و هیجان را در جاده‌ها، رسانه‌ها، کانال‌های تلویزیون و دیگر وسایل جمعی برپا می‌کنند. عجب مسلمانانه! مغازه‌های اجناس و تحایف، گلفروشی‌ها و غیره همه پر رنگ می‌شوند و همه جا اسم والنتاین به گوش می‌آید. کسی این را یاد نمی‌کند که امت به چی مصیبت آغشته شده. جنگ و خانمانسوزی دارد جوانان، اطفال و زنان را جان میگیرد. هزاران غریب و بیچاره در اثر زلزله ها، انفجارها، انتحارها و در اثر برف کوچهای اخیر بی خانمان شدند و توانایی تهیه یک وقت غذا را ندارند، ولی دختران پسران جوان شهرنشین یک هفته قبل از والنتاین برای ارضای شهوت و روابط نامشروع دوست دختری و دوست پسریشان دغدغه والنتاین را برپا کرده اند. اغلب مردم این را امروز میدانند که در قرن 3 میلادی در روم باستان فرمانروای به نام کلودیوس دوم با عقاید عجیب میزیسته که از جمله عقاید او این بود که سرباز میتواند خوب بجنگد که مجرد باشد. از این رو ازدواج را برای سربازان امپراتوری روم قدغن میکند. کلودیوس به قطر بیرحم و فرمانش به اندازه قاطع بود که هیچ کس جرأت کمک به ازدواج سربازان را نداشت. اما کشیشی به نام والنتیوس یا همان والنتاین مخفیانه عقد سربازان رومی را به دختران محبوبشان جاری می کند. کلودیوس دوم از این جریان خبردار می شود و دستور می دهد که والنتاین را به زندان بیندازند. والنتاین در زندان عاشق دختر زندانبان می شود. سرانجام کشیش به جرم جاری کردن عقد عشاق با قلب عاشق اعدام می شود. از این رو او را به عنوان شهید رای عشق می دانند و از آن زمان نهاد و سمبل می شود برای عشق. این که برای عیسویان در آیین عیسویت تحریف شده کشیش بیاید و پسرهای مجرد را به دخترهای مجرد برساند و برایشان عقد ازدواج جاری کند و چنین امر بزرگ داشته شود برای خودشان اراده ندارد. اما در یک جامعه اسلامی بزرگداشت و برگزاری روز والنتاین متاسفانه بیشتر روز دوست دختربازی و دوست پسربازی شده و دختران و پسران جوان بدون عقد شرعی با هم مراوده دارند و به هم دیگر هدیه میدهند. بعدش در فیسبوک با نام مستعار سوال میکنند: استاد میبخشید آیا جواز دارد پسر با دختری از خانه فرار کنند و بدون رضایت فامیل با هم عروسی کنند؟ شرم و عار باد به ملت که نان خوردن ندارد ولی آیین عشق و عشقبازی، دوست پسربازی و دوست دختربازی را زیر بیرق اسلام از کشیشان عیسوی فرهنگ می سازد و جوانان را به فساد اخلاقی و ارتکاب گناهان کبیره سوق می دهد. سگبازی و مرغ جنگی و بودن بازی و بچه بازی داشتیم. یک امین کم بود که به ارتباط نامشروع میان زن و مرد احترام قائل شویم و عنوان زنا را از آن حذف و آن را والنتاین و یا روز عشاق نامگذاری کنیم. تردید نیست که این سنت غربی و غیر اسلامی هست و اهتمام به آن ترویج گناه کبیره و پشت پا زدن به قرآن و سنت است. در اسلام اصلا جا ندارد که دختران و پسران نامحرم روابط غیر شرعی با هم داشته باشند و به هم هدیه بدهند. با این سنت غیر اسلامی چی باید کرد؟ مهمترین راه حل این مسئله بزرگ را میتوان در 5 فقره خلاصه کرد. اول، تحریم و قدغن کردن سنت والنتاین. علما با همکاری قوای مقننه و حاکم بایستی این سنت رومی را قدغن اعلام کنند و از خرید و فروش موارد والنتاین و ترویج و تشویق از بزرگداشت این روز اقدامات جدی را اتخاذ کنند. دوم،
ترویج محبت جایز میان مرد و زن. در جامعه افغانی خاصتا در روستاها فرهنگ مرد سالاری و پامال کردن حقوق زنان، ناچیز شمردن زنان و ظلم ستم بر آنان جزو فرهنگ و غیرت یک خانواده محسوب می شود که این امر مخالف آموزه های اسلام و تغییر و پامال کردن قوانین اسلامی است. مرد بایستی مادام محبتش را بر همسرش ابراز کند و یک روز خاص را نه بلکه همیشه با وی محبت و عطوفت داشته باشد. بهترین عطوفت و مراوده محبت میان زن و شوهر بعد از عقد شرعی میان آن دو است. جوانان بایستی این را بیاموزند که محبت حقیقی بعد از عقد نکاح میان زوجین جایز است و قبل از نکاح هر نوع مراوده ای از خطوات شیطان و اوامر شیاطین محسوب می شود. سوم، احیای آموزه های اسلامی. گرایش جوانان با بزرگداشت ولنتاین ناشی از تهاجم فرهنگی غرب و برآمده از خلای جهالت و نادانی در دین است و باید برای پر کردن نیاز علوم دینی جوانان به احیای آموزه های فرهنگ اسلام برویم. چهارم، منع فرهنگ غیر اسلامی صادراتی. بزرگداشت ولنتاین در میان جامعه اسلامی با واکنش های منفی امرا بوده است. علمای اهل سنت از آن رو که این یک رسم رومی و مسیحی هست و جوانان را برای برقراری ارتباطات نامشروع جنسی تشویق می کند، بزرگداشت آن را حرام دانسته است. با وجود این علمای شیعی تا کنون به صورت مستقیم برگزاری این مراسم را حرام و مرادف با بدعت ندانسته اند. بر همین دلیل ایرانی ها با جسارت و اشتیاق خاصی از این روز تجلیل نموده اثرات منفی این فرهنگ پرستی رومی را بر مهاجرین افغان در ایران بجا گذاشته اند. پنجم، بالاکشی فتیله محبت اصیل به اسلام. چاره اساسی کار این است که بکشیم فتیله محبت الهی را در جامعه خود بالا بکشیم تا به جای عشق ورزی به جنس مخالف، آن هم به طریق گناه آمیز به الله سبحانه و تعالی، پیامبر مهربان صلی الله علیه و سلم، اصحاب کرام، قرآن و سنت محبت و عطوفت بورزیم. تا زمان شعله چنین محبت را در دل جوانانمان نیفروخته ایم، هر روز شاهد نفوذ یک ویروس سنت غربی به زندگی خود خواهیم بود و ما ناگزیر خواهیم شد با حالت انفعالی برفو کردن آن بپردازیم. تا زمانی که قبله جوانان ما غرب است، به قبله سنت های اسلامی سر سجده فرو نخواهند آورد. الله سبحانه و تعالی می فرماید: و من یعظم شعائر الله فانها من تقوی القلوب. و هر کسی شعائر الهی را بزرگ دارد، این کار نشانه تقوای دل هاست. تقوای الهی و خدا ترسی به ما حکم می کند از تقدیس و بزرگداشت روزهای مثل روز ولنتاین و مانند آن که وارداتی و گناه آلودند پرهیز کنیم و به جای آن اعیاد اسلامی تقدیس و بزرگداشت شوند. مسلمان با همسرش محبت بی پایان دارد و هر روز با او اظهار محبت می کند و این را می داند که یک تبسم زودگذر زوجین به یکدیگر ولو خیلی ناچیز هم باشد صدقه محسوب می شود. و آخر دعوانا الحمد لله رب العالمین.